بچه امروز قراره که یه دونه یخچال درست کنیم. اول دو بلاک میکنیم، میریم جلو و این صورت ترکتور میذاریم و مورده یه دونه از اینا اینو گذاشتید، اینو میذارید برش این بلاک آف آیرون، اینو میذارید، این اول دسته، حالا اینو میذارید دوباره همین کار میکنید، اینو میذارید فقط ریل میکنید. بعد الان بلاک میذارید، اینو میذارید و حالا تموم شد. اینم از یخچال روی دستش میذارید، غذاتون رو میذارید. اگر از این خوشتون اومد لایک و ساب کنید. خدا نگهدار.